سلام به عزیزانی که کانالم رو دنبال می‌کنند. خوشحالم از اینکه با ویدئوی سوم از سلسله برنامه‌های زبان و جهان ما با رویکرد شناختی در کنارتون هستم. در این برنامه قصد دارم درباره این موضوع صحبت کنم که چطور اساطیری که فرهنگ‌های مختلف می‌سازن از یک طرف ریشه در واقعیت دارن و از طرف دیگه واقعیت‌ها ریشه در اون اساطیر دارن. امروزه برای زن یه روز خاص رو در تاریخ قرار دادند که همه به خانم‌ها هدیه بدن. روزشون رو بهشون تبریک بگن و در واقع ازشون قدردانی کنن. به این موضوع دو جور میشه نگاه کرد. از یه طرف تشکر بابت اینکه پذیرفتن بقای نسل آدمیزاد رو تضمین کنن و بابت این قبول مسئولیت بسیاری از جایگاه‌های اجتماعی رو از دست دادن یا به عبارتی به حاشیه رونده شدن. از طرف دیگه با یه نگاه خوشبینانه تر میشه گفت که یادآوری این که زنها به خاطر توانش طبیعی خودشون در طول تاریخ مورد اجحاف قرار گرفتن. روز زن یک جور عذرخواهی از زنهاست که حقوق اونها در طول تاریخ ضایع شده به شکل‌های مختلفی از جمله اسطوره‌ای، دینی، اجتماعی، سیاسی و غیره. به عبارتی با تبریک روز زن یک قرارداد ضمنی از جانب آقایون با زنها بسته میشه که به اونها قول میدن در کنارشون باشن تا جایگاه به حق و طبیعی خودشون در اجتماع رو دوباره به دست بیارن. با همین چند تا جمله سوالات زیادی ممکنه در ذهن خیلی ها جرقه بخوره. یکی از سوالها اینه که منظورت از دوباره چیه؟ سوال خوبیه، چون که در بدو پیدایش جهان در خلال میلیون ها سالی که گذشته اولین موجوداتی که به وجود اومدن تک‌سلولی هایی بودن که چون در اون زمان جنس نری وجود نداشته طبیعتاً بهشون ماده نمیگفتن. در واقع موجودات اولیه‌ای که در جهان به وجود اومدن همه کروموزوم X بودن و بعد از میلیون ها سال به خاطر حفظ بقا در برابر حمله انگل ها و میکروب ها به ساختارهای تکرار شونده X به مرور کروموزوم Y به وجود میاد. در واقع Y کروموزومیه که به خاطر رشد ناقص ناشی از ترشح آندروژن کوتاه‌تر از کروموزوم X هست و به وجود اومدن همین کروموزوم منجر به تنوع بقا میشه و همین تنوع ساختارها باعث ناکامی حمله میکروب‌ها و انگل‌ها و در نتیجه ادامه حیات میشه. اما سوال دیگه اینجاست که چطور شد که زنها به حاشیه رونده شدن؟ در زمان قدیم وقتی انسان غارنشین برای خودش خونه ساخت، قدرت زنها افزایش پیدا کرد، چون زنها هم در تداوم حیات و بزرگ کردن نسل آینده و هم در بیرون خونه در کنار مردها در کار تولید و رفع نیازهای زندگی همکاری داشتند. در این دوران یعنی دوران مادرشاهی، حق فرمانروایی، قضاوت، اداره امور خانواده، توزیع خورد و خوراک و هر چیزی که انسان به اون نیاز داشت همه در دست زن بود. مردها به شکار حیوانات می رفتن و زنها ماحصل رو بین افراد قبیله توزیع می کردن. در این دوران نگهبانی خانه، تهیه و پخت غذا، ساختن ظروف سفالی، نگهداری فرزندان همه باعث اولویت زن نسبت به مرد شد و اداره کارهای قبیله هم در دست زن بود. به همین دلیل نسب خانواده به نام زن خونده میشد. این نظام شاهی از فلات ایران آغاز شد و تا مدتها بعد از به پایان رسیدن دوران مادرشاهی در تاریخ همچنان قبایل مادرشاه در فلات ایران زندگی میکردند که یکی از شناخته شده ترین اونها آمازون ها بودند. یه لحظه صبر کنید. کی؟ آمازون ها؟ مگه آمازون ها جزو اساطیر یونانی نبودند؟ به نقل از نظامی، زنی فرمانده هست از نسل شاهان، شده جوش سپاهش تا سپاهان. همه اقلیم اران تا به ارمن، مقرر گشته بر فرمان آن زن. در ادبیات ما از شهری که به دست زنان اداره می شده زیاد صحبت کردن. در اساطیر یونان هم از قبیله زنانی که غیر یونانی بودند و در جنگ ترووا به کمک کوچ‌نشینان یونانی میان و مغلوب آخایی ها میشن ذکر میشه. از طرف دیگه هم هرکول در خوان نهم سفرش سعی میکنه کمربند هیپولیتا پادشاه شهر زنان رو بدزده. چرا؟ چون قدرت بیشتری نسبت به هرکول
قهرمان اسطوره‌ای یونان داشته. موضوع داره جالب میشه. دزدیدن یک کمربند از شهر زنان ساکن فلات ایران از جانب یک اسطوره یونانی. در منابع متفاوت ادبی و اساطیر ملت‌های مختلف، محل این شهری که پادشاهانش همیشه زن بودند و همه مردمش هم زنانی جنگجو بودند، در ساحل دریای خزر تا دریای سرخ ذکر میشه و یافته‌های جدید باستانشناسی از جمله گورهای زنان مدفون در حوالی تبریز با سلاح‌های جنگی در گستره همین ناحیه در سال 2004 و آزمایش‌های دی ان ای این اجساد این مسئله رو تایید میکنه. خب میرسیم دوباره به آمازون‌ها. واژه آمازون در منابع متفاوت به شکل‌های متفاوتی ریشه یابی شده. از جمله ایرانیکا که ریشه واژه آمازون رو از یک ترکیب ایرانی به نام هامازان به معنی کسانی که با دیگری می‌جنگند ذکر کرده. آمازون‌ها به اتفاق تمامی منابع سکایی بودند و سکایی‌ها ساکن سرزمین ایران و در پرانتز بگم که رستم دستان هم سکایی بوده، ساکن سکاستان یا سیستان. بسیاری از محققان از جمله جرمی مک اینرنی استاد مطالعات باستان در تحقیقات اخیر خودش با تمرکز بر ریشه سکایی زنان جنگجو در تاریخ که پادشاهی خودشون رو داشتن و یافتن گورهای این زنان که به نام آمازونی ها شناخته میشن ریشه دشمنی میان یونان و ایران رو موشکافی میکنه. زنانی از ایران زمین که به کوچ‌نشینان تروا کمک میکنن تا در جنگ تروا پیروز بشن، اما به روایت‌های اسطوره‌ای شکست می‌خورن که البته به نظر میرسه واقعیت شکل دیگه‌ای داشته باشه و این شیوه روایت چیزیه که مورد علاقه اهالی اون سرزمین بوده، یعنی اسطوره. در واقع جنگ اسطوره‌ای تروا که با دزدیدن هلن از جانب پاریس جرقه زده میشه ریشه در زندزدی‌های تاریخی داره که بنا به منابع تاریخی مثل هرودوت دزدیدن ایو که یونانی بوده از جانب فنیقی‌ها، سپس دزدیدن اروپه دختر فنیقی از جانب یونانی‌ها و پس از اون دزدیدن مده دختر ایرانی از جانب یونانی‌ها ریشه جنگ بین ایران و یونان بوده و در آخر اسکندر یا به عبارت اسطوره‌ای پاریس پسر پریام تصمیم میگیره تا هلن رو از یونان بدزده و در پی این رخداد یونانیان به شرق یا امپراتوری ایران حمله میکنن. به نوعی جنگ تروا یک جنگ اسطوره‌ایه که ریشه در واقعیت داشته، اما با درک و فهم مردم زمانه خودش به شیوهی که رسانه اون زمان تصمیم میگیره در تاریخ ثبت کنه. حالا من به جزئیات اسطوره‌ای و تاریخی این موضوع کاری ندارم و هدف من از مطرح کردن این روایت رسیدن به اینه که چطور طرحواره هویت در طول تاریخ به انسان کمک میکنه که به بقای خودش ادامه بده. همونطور که قبلا اشاره کردم، طرحواره‌ها همون قاب‌های ذهنی یا ساختارهای شناختی هستند که به سازماندهی و تفسیر اطلاعات میپردازند. این قاب‌ها در ذهن انسان بر اساس ارتباط بدن با جهان ساخته میشن تا اطلاعات طبقه بندی بشن و به سازماندهی فهم و تفسیر انسان از جهان منجر بشن. یکی از مهمترین طرحواره‌هایی که به فهم انتزاعی انسان اولیه از جهان پیرامونش شکل میده، طرحواره هویته که بخشی از اون ریشه در اساطیر داره. به این معنی که بخشی از هویت ملی به واسطه اساطیر ساخته میشه. اما این همه ماجرا نیست و اساطیر هم خودشون ریشه در واقعیت‌هایی دارند که انسان در مواجهه با اونها قرار میگیره و این ارتباط دو طرفه نیاز به سازماندهی داره تا منجر به بقای یک ملت بشه. بر اساس نظریه توانش جیمز گیبسون یا افوردنس، رابطه بین شی یا محیط اطراف با موجود زنده به شکلگیری ادراک در موجود و در نتیجه طرحواره‌های ذهنی منجر میشه و این خودش به موجود زنده فرصت میده تا کنشی رو انجام بده. بر اساس این نظریه که ریشه و پایه بدنمندی در علوم شناختیه، انسان محیط اطراف خودش رو به واسطه بدن خودش درک میکنه. به عبارتی توانش بر امکان پذیری کنش‌ها دلالت داره و صرفاً یک ویژگی برای موجود زنده یا محیط زیست نیست. برای ایجاد توانش در انسان
دو نوع روند تکاملی متفاوت دخیل هستند. یکی روند زیست شناختی و دیگری روند فرهنگی. از این رو توانش رو میشه به 3 دسته تقسیم کرد: توانش طبیعی، توانش ارادی و توانش اجتماعی. و حالا میخوایم ببینیم که این نظریه و این تقسیم بندی چه ربطی به موضوع ما داره و به چه کار زندگی ما میاد. توانش طبیعی یا natural affordance اولین نوع توانشیه که میان انسان و حیوان به لحاظ تکامل زیست شناختی مشترکه، در حالی که 2 نوع دیگر توانش از تکامل فرهنگی ناشی میشن. توانش طبیعی امکان کنش رو در رابطه طبیعی با محیط فراهم میکنه. به عنوان مثال آب امکان نوشیدن رو فعال میکنه. یه جنس مخالف از یک گونه به صورت طبیعی امکان آمیزش رو فراهم میکنه. امکان این توانش بسته به این داره که چه بدنی با چه محیطی در ارتباط باشه. اگر ماهی باشیم، آب امکان شنا کردن رو به جای نوشیدن برای ما فراهم میکنه. توانش طبیعی بستر شکلگیری بقیه انواع توانش هاست، به شکلی که رابطه‌ای که بر اساس توانش طبیعی شکل میگیره بر توانش ارادی و اجتماعی تأثیر گذاره و البته توانش ارادی و اجتماعی هم میتونن توانش طبیعی رو تغییر بدن. این رابطه 2 طرفه است. چطور؟ تغییر بستر مادر سالاری به پدر سالاری نتیجه تغییر رابطه بدن با جهان پیرامون بوده که از تغییرات اجتماعی و فرهنگی منتج شده. از جمله شکلگیری دینهایی که زنها رو شکل گرفته از دنده چپ مرد میدونن و همین تفکر به محدود شدن زنها منجر شده. گرچه که در یونان باستان هم زنان محدود بودند، برخلاف زنان در ایران باستان. این محدودیت به دلیل ویژگی زیست شناختی بدن زن مبنی بر امکان باروری و شیردهی بوده که با رواج شهرنشینی منجر به خانه‌نشینی زنان به دلیل مراقبت از کودکان شد و چیزی که در ایران باستان این محدودیت رو به وجود نیاورد اساطیر این سرزمین بودند. چیستا ایزدبانوی ایرانی در اوستا به معنی علم، دانش، فرزانگی و معرفت اومده. همینطور سپنتارمز یعنی گستراننده و فروتن که الهه باروری بوده و چون با فروتنی و تواضع به همه موجودات زیستمند زندگی هدیه میداده، نماد تمایلات مادرانه و باروری در نظر گرفته شده. در ایران باستان 5 اسفند رو به مناسبت روز زمین جشن می گرفتن و این روز به عنوان روز زن برگزار می شده، چرا که زمین رو مانند زن هدیه دهنده زندگی می دونستن. پس برگردیم به موضوع توانش طبیعی که زنان بر اساس توانش طبیعی موقعیت اجتماعی و تاریخی متفاوتی نسبت به مردها پیدا کردند. مردها به خاطر نداشتن دوران بارداری و نقش تعیین کننده در پرورش کودک بیشتر در عرصه اجتماع قرار گرفتند، به شکلی که سلطه مرد بر تاریخ، ادبیات، حکمرانی، تنظیم قوانین اجتماعی و همچنین تصمیم گیری درباره زنان ریشه در توانش طبیعی زنها داره که روزگاری باعث برتری اونها شد و در روزگار دیگه‌ای بنا به تغییرات اجتماعی باعث محدودیت اونها. نوع دیگر توانش ارادی یا intentional affordance. این نوع توانش رو مایکل توماسلو مطرح کرد و به رابطه اشیا و مصنوعات فرهنگی با محیط مربوطه. یعنی فرد بر اساس درکش از رابطه ارادی خودش با یک شی، یعنی اینکه از هر شیئی به چه منظوری استفاده بشه، کاربرد و هدف تولید اون شی به عنوان یک محصول فرهنگی توانایی خاصی پیدا میکنه. این توانایی ارادیه. به عنوان مثال فنجان امکان نوشیدن رو فراهم میکنه، اما ممکنه کسی توی فنجان بخواد سوپ بخوره. این امکان در شیء با تصمیم و اراده انسان تعیین میشه. چکش امکان کوبیدن رو داره و انسان اون رو برای ایجاد این امکان اختراع کرده، اما ممکنه با چکش کسی بخواد تلویزیون خونش رو داغون کنه. ماشین امکان حرکت کردن و نیزه و کمان امکان کشتن رو در خودشون دارن و برای این منظور ساخته شدن. پس بر اساس این توانش اگر به نقش زنها در طول تاریخ نگاه کنیم، می‌بینیم که وسایل آشپزی یا خیاطی برای زنها به وجود نیامدن، اما با نقش زنها تداعی میشن، یا تجهیزات مکانیکی یا چیزهایی که مثل نیزه و کمان و تفنگ هستند
برای مردها به وجود نیامدن، اما با مردها تداعی میشن که این منعکس کننده انتظارات اجتماعی از نقش مردان در کارهای ساخت و سازه و نقش زنان در کار خانه. اما حضور زنان جنگاور ایرانی در دوران باستان از جمله آمازون‌ها و استفاده از شمشیر، سپر، کمان و غیره از طرف اونها نشون دهنده وجود بستر اجتماعی همسان برای زنان و مردان در دوران ایران باستان بوده. کما اینکه اسطوره مشی و مشیانه هم همین تصویر رو میسازه که زن و مرد از دو گیاهی که هم قد و بالا و هم شکل و شمایل هستن به وجود میان. اما در اساطیر سامی ما با مفهوم حوایی مواجه هستیم که از دنده چپ آدم خلق میشه، آدم رو گول میزنه و از بهشت طرد میشن. این اسطوره تقریبا به قدری فراگیر میشه که بر نقش اجتماعی زنها هم تأثیر میذاره و اساطیری مثل مشی و مشیانه که جایگاه اجتماعی برابر برای زن و مرد متصور هستن به فراموشی سپرده میشن. نکته اینجاست، نقش ما چیه و توانش ارادی چه تأثیری بر زندگی ما میتونه داشته باشه. توانش ارادی زنان وقتی که از عرصه اجتماع کنار گذاشته میشن، گاهی تدبیر اندیشی، تصمیم گیری و حل مسئله در موقعیت‌های مختلف میتونه باشه که نمونه چنین زنانی رو در شاهنامه میتونیم پیدا کنیم، مثل تهمینه، سیندخت، رودابه و غیره که در چالش‌ها به خردورزی روی میارن و گاهی توانش ارادی زنان رو به جنگاوری و حذف مردان جلب میکنه، مانند آمازون‌ها که با قدرت بدنی خود سعی میکنن بر مردها برتری پیدا کنن. اما برگردیم به سوال قبلی، چرا هرودوت تاریخ رو تحریف کرد؟ چرا روایت اسطوره‌ای جنگ ترووا با اونچه که در جنگ میان هخامنشیان و یونانیان رخ داده تفاوت چشمگیری داره؟ برای باز کردن این گره به توانش اجتماعی میپردازم. توانش اجتماعی یا سوشال افوردنس نوع دیگری از توانش هست که امکان ایجاد یک کنش بر اساس اراده بقیه کنشگران در اون فراهم میشه. امکان ایجاد یک کنش برای فرد به واسطه نقش و کارکرد او در اجتماع، به این معنی که برای اینکه دیگران به کنشگری مشغول بشن میبایست امکان این کنش شکل بگیره و امکان این کنش در واقع با فعال کردن اراده در دیگران رخ میده. این دقیقاً همون شگردیه که در جهان امروز بسیاری از سیاستمداران در موقعیت‌های مختلف مثل جنگ و انتخابات ازش استفاده میکنند. به عنوان مثال در زمان جنگ ایران و عراق بسیاری از نوجوانان با تغییر روایت‌ها روانه جبهه جنگ شدند و جان خودشون رو از دست دادن. بعدها هر نوع مخالفت اجتماعی به خون شهدای این جنگ گره زده شد، به شکلی که اینطور وانمود شد که اون جنگ به خاطر حجاب زنان، آزادی اجتماعی یا اسلامگرایی افراطی بوده و صرفاً مقابله با تعرض یک نیروی خارجی نبوده. این نوع تحریف‌ها در دوران‌های مختلف به شکل‌های مختلفی مورد استفاده اهالی قدرت قرار می‌گیره تا اراده ملی رو به نفع اهداف خودشون تقویت کنن. در واقع فعال کردن توانش اجتماعی میتونه به نوعی به تقویت هویت ملی منجر بشه و مورد استفاده اهداف اجتماعی قرار بگیره، مثل نوشتن شاهنامه، ایلیاد و اودیسه یا خیلی از آثار دیگه. حتی در دوران معاصر هم مثل ساختن فیلم واندر وومن. چطور؟ فیلم واندر وومن سال 2017 به کارگردانی پتی جنکینز ساخته شد که در اون به طور غیر مستقیم اروپا رو به آمازونی‌ها گره زد و آلمان رو به عنوان دشمنی به تصویر کشید که جنگ جهانی اول رو باعث شد. زن شگفت‌انگیز یا همون دایانا در این فیلم زیر نظر آمازونی‌ها آموزش دید و به نیروی شگفتی دست پیدا کرد که دشمن رو شکست بده. در این روایت همه چیز به لحاظ واقعیت و اسطوره‌ای حتی وارونه میشه، به طوری که آمازونی‌ها که در خود اساطیر یونان هم غیر یونانی و مغلوب در نظر گرفته می‌شدن، در این فیلم به نوعی یونانی و برنده مفهوم سازی میشن. مخاطبای فیلم هم قرار نیست برن تحقیق کنن ببینن اصل ماجرا چی بوده و قراره تحت تاثیر فیلم به نوعی هویت ملی تازه‌ای برای خودشون متصور بشن و یه جور اتحاد یا همگنی مردم سرزمین مورد نظر رو به هم پیوند بده.
پس اگر کسی از ریشه آمازون و زن شگفت‌انگیز سوال کنه، پاسخ این خواهد بود: جهان ما ساخته ذهن ماست. اگر چیزی رو بخوایم واقعیت پیدا کنه، اول باید توی ذهنمون بسازیمش. این به نوعی همون توانش اجتماعی هست که کیت هوج در تکمله نظریه گیبسون مطرح میکنه و نقش کلیدی در ساخت جهان ما داره. برگردیم به حرفهای اول همین برنامه که گفتیم واقعیت‌ها از یک طرف ریشه در اساطیر دارن و از طرف دیگه اساطیر هم دارای ریشه‌های واقعی هستن. پس ذهنیت یه ملت میتونه تصویر واقعی اونها رو بسازه و فقط لازمه که روی اراده بقیه کنشگران اجتماعی یا به عبارتی مردم بشه تأثیر گذاشت. شبیه همین کاری که هرودوت یا هومر در تاریخ کردن و میراثش رو بقیه ادامه دادن، یا شبیه کاری که فردوسی کرد و متاسفانه میراثش ادامه پیدا نکرد. این قسمت رو با یک سوال به پایان میبرم: چرا در تمدن غرب رد پای تمدن‌های دیگه‌ای مثل مصر، هند و چین دیده میشه، اما رد پای تمدن بزرگ پارس باستان یا سرزمین پرسیا یا ایران مدام محو میشه؟ وقتی مایکل جکسون یا تیلر سویفت میخوان آهنگی بسازن، از اهرام مصر و تصویر فراعنه استفاده میکنن که به نوعی به جاذبه‌های توریستی مصر اشاره داره، اما وقتی پتی جنکیز میخواد واندر وومن رو بسازه، آمازون ایرانی رو به یه آمازون یونانی تبدیل میکنه و به ملکه دایانا اروپا وصلش میکنه. خوشحال میشم که نظرات خودتون رو برام بنویسید و بگید که به نظر شما چطور میتونیم با توانش اجتماعی میراث خودمون رو ادامه بدیم و اجازه ندیم که فرهنگ و هویت ما هم از جانب حکومت فعلی و هم از جانب دیگر فرهنگ‌ها از عرصه بودن حذف بشه. فراموش نکنید که اگر مایل هستید در قسمت‌های دیگه زبان و جهان ما با رویکرد شناختی در کنارم باشید، عضو کانالم بشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. همچنین این ویدیو رو با کسانی که دوست دارید به اشتراک بگذارید. روز سپندارمذ فرخنده باد. تا ویدیو بعدی شما رو به بهترین ها میسپارم.